اشتر و خر. بود نبود کاروانی بود، دشت و صحرا و کوه و بیابان را طی کرده می رفت و می رفت. معلوم نبود که کی به جایی می رسد و باز می ایستد. از آن بین یک اشتر و یک خر خیلی مانده شدند و تدبیر کرده عقیب ماندند. بعد جانمان خلاص شد گفته راه گریز را پیش گرفتند. رفتند به مرغزار رسیدند. بوی علفی تر و تازه، گلهای خوشبوی به مشامشان زد. شاد شدند و شکم سری علف خوردند و در سایه درختی عظمت یازیده و چوکه زده آسودند. شکر، صد شکر، به روز نیک رسیدیم، گفت اشتر. نکم گپ درست جورا جان، خوری و دم بگیری فربه شوی و ای کیفی سرودخونی محروم باشی یم عذاب بودای. اشتر این گپ رو شنیده خواتیر شد و بخر التجا کرد. ای آشنا، ای فکر ایسر را دور کن. گپ درست، مایم تا توانم زور زده خدمت نگاه داشته گشتم، اما به خیالم یکان روز طاقتم تاق می شوی و خدمت داشته نمی تونم. خیلی خیدت فکر که جورا جان، وای خر چی خر ای که یه بورکک خلان یه بورکک هنگاس نزنده. هنگاس برای خر این اظهار عشق، اظهار مدعای دل. هنگاس این سرودی با تنتنه ای که لذت زندگی ایفاده میکنه. خیلی جورا جان، اشتر زاری کرده گفت. حق به جانب تو آشنا جان، نیکی عقل تا کار فرما. ما ایجا آرامم برای آنکه یگان کس خبر ندارد ای ما. طاقت کنو نیکی فراموش نکن که به طاقتی میتونه بسری ما بلا شوه. خر قبول کرد. چند روز آرام گذشت، اما روزی از روزها خر به خواب راحتی شیرینی غوطه‌ور شده، هنگامی بیدار شدن در کجا بودنش را فراموش کرده، از تحت دل هنگاس زد. زیرا دیر باز هنگاس نزده بود و خماری هنگاس‌زنی او را عذاب می‌داد. هنگاست خر به گرد و اطراف تنین انداخت، با کوها عکسی صدا داد و به گوشی کاروانی رسید که از همان نزدیکی ها میگذشت. در این جاهای بیکس و کوی خر از کجا پیدا شده باشد؟ گویان دو نفر را به جستجوی خر فرستادند. آمده خر و پشتو را یافته داشته گرفتند و نزدی کاروان بردند. این جانورها فربه و تازه نغزکک استراحت کرده پرقوت شدند. گفته با اشتر چیز و چاره زیاد بار کردند و دو کس به خر سوار شده گرفتند. کاروان می رفت و می رفت. اشتر و خر زیر باری گران خسته و بیمدار قدم می زدند. از برف گرخته بجاله زدیم که جورش، گفت خر. اشتر که از خر سخت رنجیده بود چیزی نگفت. خر ناگهان گویا بیمار شده باشد به زمین افتاد. کاروانیان هرچند کوشش کردند آن را خیزانیده نتوانستند. خیزانند پایش می لغزید و باز می افتاد. اول پرتافته رفتنی شدند، بعد گفتند که این خری خوب و زیباست، حیف است اینجا ماند و نابود شود. با خود برند شاید بعدی دو سه روز صحت یابد. همین خیل مصلحت کردند و بار را از بالای اشتر گرفته خر را به اشتر بار کردند. باری اشتر دو برابر افزود، با عذاب راه می رفت. با قصدش گرفتگی بر این کاروان به پیراهه کوهی برآمد. یک طرف کوهی بلند، یک طرف نشیبی بالای جر. خر جان، همون روز عجب سرود خوندی، همین خیل سرود خوندی که مرا شوقی رقص کنیم پیدا شید. همین نو رقصیدنی بودم که کاروانیان آمدن و موت را قپیده گرفتن. انا حالیم همون سرود دلنوازد در همی گوشم صدا میتا، همی دلم میخواه که
همی برقسم شادی کنم و بازی، برقسم شادی کنم و بازی، رقص کنم رقص، رقص کنم رقص، هی رقص کنم رقص. خر با وحیمه افتاده گفت جورا جان خطا نگاه دار، تو اگر رقص کنی مای بولود می افتم با جهنم میرم جوراش. اشتر خود را سبوک جنبانیده گفت تو چی خیلی آشنایی مایی، تو آشنام نیستی، با عیبی تو با دست کاروانیان افتادم، آزاد بودم، اسیر شیدم، تو چی خیلی با ما دوست جورایی که خود را با بیماری زدی و با من سوار شده یک عذابم را صد عذاب کدیه. ما آشنا جان دیگه ترا طاقتی برداشتن و بردن ندارم. اشتر با آهنگ رقص پشتش را به حرکت آورد، خر همان دم از بالای اشتر پریده به قهر جری افتاد. آبی تیزی دریای کوهی جسد او را به خرسنگ ها زده زده گرفته برد.